با پول این چراغ ریلی میشه این چراغ به اضافه این چراغ به اضافه این چراغو گرفت. ولی با این حال خیلی از برندها و مجموعه‌های معتبر ترجیح دادن برای نورپردازی فضاشون از این چراغ استفاده کنن. به نظرت دلیل این انتخاب چیه؟ راندمان نوری بالا؟ نه فقط. شاخص نمود رنگ بیشتر از 95؟ نه فقط. نور بدون فیلیکه؟ نه فقط. دلیل اصلیش این بدنه است. این بدنه آلومینیوم اکسترود. یک پارچه بودن این بدنه با شیارهای داخلش هم پروسه تولید رو خیلی سخت‌تر میکنه و هم پرتی آلومینیوم رو خیلی بیشتر میکنه. اما در نهایت باعث میشه که این چراغ 60% خنک کنندگی بیشتر و 40% طول عمر بالاتر رو نسبت به نمونه‌های مشابهش داشته باشه. به خاطر همینه که چراغ‌های ریلی ما با 5 سال ضمانت تعویض بی قید و شرط تولید و عرضه میشن. تازه قضیه فقط مربوط به این چراغ نیست، چون همه چراغ‌های ما در اکووات با همچین شرایط و تحت همچین کیفیتی تولید میشن. چون توی اکووات کیفیت برای ما حرف اول رو در تولید میزنه. اگه می‌خوای کاتالوگ محصولات روشنایی اکووات رو داشته باشی، کلمه کاتالوگ رو این پایین کامنت کن تا سریع برات ارسال بشه.